وقت شما از هر کجای دنیا که همراه ما هستین به خیر و نیکی. حضور کارگر ایرانی در افغانستان برای کسانی که تازه به برنامه ما ملحق شدن. بله، افغانستان. حد زدن دلیلش هم چندان دشوار نیست. کاهش ارزش ریال، افزایش هزینه‌های زندگی و امید به دستمزد بالاتر. این موضوع رو محسن باقری، نماینده کارگران در شورای عالی کار، اعلام کردین که کارگران ایرانی برای دریافت دستمزد بهتر در حال مهاجرت هستند به افغانستان و همینطور عراق رو پیشتر شنیده بودیم که کارگران ایرانی برای کار میرند اونجا، ولی افغانستان بار اول هست که مطرح میشه. بله، واکنش‌ها به اظهارات اخیر دونالد ترامپ درباره مذاکره با جمهوری اسلامی و مخالفت علی خامنه‌ای با اون همچنان ادامه داره. امروز صبح اسماعیل بقایی، سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی، در گفتگو با خبرنگاران گفته که اصلا نامه‌ای از دونالد ترامپ به دریافت نکردند. این موضوع هست که شما البته بهش خواهید پرداخت بعداً، ولی الان زمانش هست که بریم و بشنویم صحبت‌های نماینده کارگران در شورای عالی کار رو. جذب در کشور همین جوار ما کشورهای جنگ زده و خیلی عقب افتاده. شاید خیلی ها اطلاع نداشته باشن که در همین پاییز امسال قیمت افغانی، در واقع واحد پول کشور افغانستان، از 1000 تومان، 1000 تومان هم فراتر رفته بود. صحبت‌های نماینده کارگران در شورای عالی کار رو الان امیدوار هستم که بتونیم بدون نقص بشنویم. همین جوار ما کشورهای جنگ زده و خیلی عقب افتاده دستمزدی برای کارگران ساده دارن پرداخت میکنن که ما با مهاجرت نیروی کار ساده هم الان مواجه هستیم، در حالی که در کشور خودمون کارفرمایان گلایه از این دارن که نیروی کار نیست و با بعضا دارن با نصف توانشون کار میکنن و نصف توان تولیدشون رو داره به جریان در حقیقت میفته و کمبود کارگر دارن. اون وقت کارگر ما در کشورهای همسایه به دنبال کار ساده است و جذب میشه در کشور عراق، افغانستان و غیره. در همین پاییز همونطور که پیشتر هم گفتم، هر افغانی واحد پول کشور افغانستان ارزشش در برابر ریال بیش از 1000 تومان هم فراتر رفت و حتی رسید به 1300 تومان که یک رکورد بوده که ثبت شده بوده و دلیل این مسئله هم تقاضای بالا در بازار ارز عنوان شده که یکی از دلایل اون هم ارسال حواله‌های ارزی توسط مهاجران افغان بوده از ایران. یک موضوع دیگر هم که برجسته شده بود در اظهار نظر نماینده کارگران در شورای عالی کار این بود که در واقع ابعاد تازه‌ای رو از بحران اشتغال در کشور به نوعی روشن میکنه. اینکه کارگران افغانستانی در مشاغل سخت مانند معدن فعالیت نمیکنن و در مقابل مهاجران افغان مشاغل پردرآمد و اصطلاحاً لوکس رو در شمال تهران تصاحب کردن که خب این هم خیلی قابل توجه است. برای اینکه ما این فضا رو بررسی بکنیم بیشتر، خانم روشنک آسرکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی همراه ما میشن. بیشترین موضوعی که ما میخوایم با خانم آسرکی بررسی بکنیم تبعاتی هست که یک همچین موضوعی برای اقتصاد ایران خواهد داشت. تبعات در واقع اجتماعی اون هست که افراد میرن و کار میکنن در افغانستان برای اینکه بتونن درآمد بیشتری رو داشته باشن. خانم آسرکی، سپاسگزارم از اینکه امروز همراه ما شدین. پرسش ابتدایی بعد از شما این هست که حکومت آیا برنامه‌ای داره برای مدیریت سهم کارگران مهاجر در بازار کار؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان گرامی. در مورد مهاجران افغانستانی در ایران که در بازارهای مختلف الان مسئله ایجاد کردن، از بازار اشتغال تا بازار مسکن، واقعیت این هست که اساساً جمهوری اسلامی سالها ورود این مهاجران رو رها کرده بود بدون اینکه بسترسازی لازم بشه برای مسائل مختلفی که این مهاجرین باهاش روبرو هستن، از مسائل اداری خود این مهاجرین، گرفتن کارت اقامت و
مسائل دیگه اداریشون گرفته تا بحث آموزش کودکان اونها در مدارس و بحث اسکانشون در شهرهای مختلف در محله ها و اثری که روی بازار مسکن داره و همینطور بحث اشتغالشون در بازار کار ایران. متاسفانه اتفاقی که الان افتاده این هستش که به دلیل اینکه مهاجران افغانستانی حاضر هستند با حقوقی کمتر از حقوق مصوب یا همون رقم حداقل دستمزد اشتغال پیدا کنند در بازارهای مختلف، در کارگاه‌های مختلف صنعتی و تولیدی، به ویژه واحدهای خرد که کسب و کارهای کوچکتری هستند، در نتیجه فضای اشتغال رو از نیروی کار ایرانی گرفتن. کارفرمایان زیادی در ایران ترجیح میدن با نیروی کار مهاجر کار کنن چون نمیخواد برای اونها حق بیمه‌ای پرداخت بکنن، میتونن مزایای شغلی که مصوب هست باید به کارگر ایرانی پرداخت بشه رو به این کارگران مهاجر ندن و همینطور ارقام پایینی در مورد دستمزدها هم بهشون پرداخت بکنن که خب این باعث شده که بخش زیادی از نیروی کار ایرانی تمایل خودش برای اینکه در بازار کار داخلی و در رقابت با نیروی مهاجر افغانستانی کار کنه رو از دست بده. خانم سرکی، مهاجرت کارگران ایرانی به افغانستان برای کار تبعاتش چه خواهد بود به باور شما؟ یکی از مشکلاتی که اساساً جمهوری اسلامی رها کرده بحث منابع انسانی در ایران هست. این منابع انسانی شامل نیروهای نخبه، تحصیل کردگان دانشگاهی، کارگران ماهر و حتی هنرمندان و تمام افرادی هست که برای ایجاد یک اقتصاد پویا میتونن در کشور مؤثر باشن. سالهاست که کارگران ایرانی به دلیل کاهش قدرت خرید کارگران در ایران به دلیل دستمزدهای ناعادلانه و فاصله دار با هزینه زندگی ترجیح میدن که در بازارهای کار کشورهای منطقه و همسایه مشغول به کار بشن. پیش از این گزارش‌هایی از اشتغال کارگران ایرانی در کشورهای حوزه خلیج فارس منتشر شده بود، اما به دلیل اینکه همونطور که شما اشاره کردید به دلیل اینکه ارزش پول ایران کاهش پیدا کرده و حتی ارزش افغانی واحد پول ملی افغانستان هم نسبت به ریال فاصله معناداری پیدا کرده، در نتیجه بخشی از نیروی کار ایرانی ترجیح میده که در بازار افغانستان مشغول به کار بشه تا بتونه معادل ریالی بیشتری رو نسبت به درآمدی که در ایران داره کسب بکنه. اما اتفاق و پیامدی که داره همچین روندی در مورد تمام نیروی‌های کار در ایران از جمله کارگران این هست که ما داریم سرمایه انسانیمون از دست میدیم. یعنی ایران داره تهی میشه از سرمایه انسانی از نیروی کار مؤثر و این میتونه به مرور اقتصاد ایران رو دچار رکود عمیق‌تری بکنه، چون وقتی که کارگران حاضر نیستن در بازار کار ایران فعال بشن، کسب و کارها با کاهش در واقع استقبال از آگهی‌های استخدامشون روبرو میشن. این موضوع اتفاق هم افتاده و الان بسیاری از کسب و کارهای بزرگ دارن شکایت میکنن از اینکه ما آگهی استخدام میدیم و نیروی کار نیست و این باعث میشه که در نهایت یک چرخه اتفاق بیفته که در نهایت این چرخه رکود ایجاد میکنه در اقتصاد ایران، ضمن که بسیاری از این کارگران به هر حال بعد از مدتی خانواده‌های خودشون رو هم از کشور خارج میکنن و در واقع درآمد اونها دیگه به ایران هم وارد نمیشه و به اصطلاح اون ارزآوری یا افزایش پول در ایران رو هم با اختلال روبرو میکنه. سپاسگزارم از توضیحات شما خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی.